گفت که من 100 نفر رو کشتم، 100میش هم جریانش اینه. نظر شما چیه جناب شیخ که خدا توبه منو میپذیره؟ توبه برای من هست؟ گفت کی میتونه مانع تو و توبه تو باشه، مانع تو و رسیدن تو به ربت باشه؟ فقط یه شرط داره. شرطش اینه که اگر میخوای توبه خالصانه بکنید باید از این روستایی که تو رو به یاد گناه میندازن و مردمش گناهکارن و تعاون و همکاری بر گناه میکنن، باید از اینجا هجرت بکنید. وگرنه توبه کردی موندی، به مرور زمان دوباره توبه شکنی میکنید. و طرف چون که صادق بود، واقعا میخواست جانانه توبه بکنه، کوله بارشو برداشت و راه افتاد. گفت برو فلانجا انسانهای خوبی هستن، با خدا هستن، خدا ترس هستن، برو همنشینی با اونها بکن، برو تو شهر اونها. اینم کوله بارشو برداشت و راه افتاد. وسط راه که رفت اجلش رسید، ملک الموت آمد و قبض روحش کرد. پیامبر صلی الله علیه و سلم میفرمایند فرشته‌ای که خوبی ها رو مینوشت و فرشته هایی که سیئات رو مینوشت با هم بحثشون شد. گفت این از شهر بدا هجرت کرده به طرف خوبی ها و این مال منه، بهشتیه. اون یکی گفت نه، فاصلش به طرف شهر بدی ها و بدکاران نزدیکتر یک وجب یا یک گز یا یک ذراع، اون مال منه. پیامبر صلی الله علیه و سلم میفرمایند خداوند حالا یا به اون زمینی که به طرف اون طرف میرفت به طرف خوبی ها گفت بیا نزدیکتر، به اون گفت فاصله بگیر. بالاخره پیامبر نهایتا میفرمایند این آقا چون که دلش عوض شد و حرکت کرد و خودش هم چه حرکت کرد به طرف انسانهای خوب و سرزمین خوب که توبهشو نگه بداره و توبهشو حفظ بکنه، خداوند گناه او رو آمرزید، حتی یک سجده هم برای خدا نکرد، این فرصت یک سجده نشد. انسان اگر که دلش واقعا عوض بشه، فرصت نکنه بعد از توبهش سجدی هم بکنه به رحمت خدا بره، خداوند او رو قبول میکنه. مهم که توبه ما خالصانه باشه و علامتی از خود نشون بدیم که ما توبه کردیم. و یکی از علامت ها این که رابطش با دوستانی که او رو به یاد معصیت خدا مینداختن قطع رابطه بکنه، یا با مکانی یا با عملی. اصلا کسی سیدی مبتذل گوش میده، میگی میخوام توبه بکنم، خب کافی نیست که بگه استغفر الله، باید اون سیدی ها رو تبدیل بکنه، خرد بکنه. پس یکی یا شرط دوم توبه نصوح این که ترک گناه بکنه و ترک گناه مقدور نیست مگر این که ترک اهل گناه و سرزمین گناه بکنه و برنامه گناه بکنه. شرط سوم این که تصمیم بگیره تحت هیچ شرایطی به اون گناه بر نگرده، ارادهشو تقویت بکنه. اراده چطور تقویت میشه؟ اراده به این که وقتی توبه کرد همنشینی با دوستان خوبی بکنه و بهشون بگه مواظب توبه من باشی، کمکم کنید. چطوری وقتی میخوای بلند بشی پات خواب افتاده، 1 ساعت 2 ساعت نشستی میخوای بلند بشی نمیتونه بلند بشید، اون بغل دستی میگه ببخشید زیر بغلم میگیری بلند بشم، کمکم میکنی بلند بشم، اونم دست دراز میکنه زیر بغلت میگیره بلندت میکنه. باید دوستان خوبی رو داشته باشید که همنشین تو به باید تا تو را عقل و دین بیفزاید. بهشون بگی من توبه کردم و خودم تنهایی نمیتونم، هم شما برام دعا بکنید و هم کمکم کنید. رسول الله صلی الله علیه و سلم زنی رد شد از کنارش، یه جوانی بود به اسم فضل ابن عباس، چشمش رفت دنبال زنه. پیامبر با سر انگشتش خیلی لطیف صورتشو برگردون،
صورتشو برگردون، با سر انگشت صورتشو برگردون. متوجهش کرد که نگاه اول مال تو بود، نگاه ادامه نده که نکته های سیاه تو دلت زده بشه. ما کمک هم میکنیم. یا جوانی اگر دختر قشنگی دید، بچه نگاه کنید چه تیپیه، تشویق میکنیم دیگه، کمک همه میکنیم. بیا بریم. جوانی تعریف میکرد از داعی مشروب خارش، کسی که مدمن الخمر بود، تعریفش میکرد، به خوبی یادش میکرد. این صحبت قبل از انقلاب. داییش هم یک انسان عجیبی بود، یعنی ولی تو دام مشروبات الکلی واقع شده بود. سر این فلکی بلوکی که الان زیتونه، اون دست یک بار بود، قبل از انقلاب مشروب فروشی بود. میگه که من با دوستم رفتم تو این مشروب فروشی که مشروب بخوریم، تا وارد شدیم دیدم که داییم نشسته داره مشروب میخوره. به رفیقم گفتم داییم نشسته، داییش داره مشروب میخوره. داییش میگه خیلی داییم عاقل بود، گفت دایی جان بیا اینجا، بیا اینجا. میگه دست تو جیبش کرد، 20 تومن، 10 تومن، 50 تومن در آورد. گفت دایی جان این پولو بردار برو سبزی بخر که زندایی منتظره. این پولو بردار برو سبزی بخر ببر زندایی منتظره. میگه من فهمیدم که داره منو متوجه میکنه، به من میگه که شما دیگه حیفید، جوونید، حالا من توش افتادم، دارم دست و پا میزنم، نمیتونم در بیام، شما حیفید. میگه در صورتی که سبزی هم نیاز نداشت، فقط میخواست منو متوجه کنه. من دست رفیقم گرفتم، پولم گرفتم، بیرون اومدیم رفتیم سبزی خریدیم رفتیم خونه. علما میگن طوری رفتار بکن که انسانهای خوب بتونن نصیحتت بکنن. اگر اشتباه کردید تذکرت بدن تا رشد بکنید، تا اشتباهات برطرف بشه، تا به خوبی و خیرت افزوده بشه. بعضی انسانها طوری رفتار میکنن که اگر کسی خواد نصیحتشون بکنه میگه نه فلانی رو نصیحت نکنید. خدا نکنه اون روزی بیاد که من گناهکار نیاز به نصیحت و تذکر داشته باشم، ولی اخلاقم طوری باشه که مردم بین مردم مطرح باشم، معروف باشم که نصیحت قبول نمی کنم.